دوستان عزیزی من ادامه دارد برنامه شام روز از موج رادیو امروز و یادرس میشم که ما قرار داریم در بخش مهمون و بردگر مهمون برنامه رو به استودیو خوش آمدید میگیم سریناز یوسفی. خوش چهره، خوش سیما، خوش گفتار، خوش رفتار. خوش باشید برادر عزیز. سلامت باشید. خب یک مرتبه دیگر میخواستیم از زبان شما بشنویم که صحبت رادیو امروز شما چند مرتبه اشتراک کردید و نمیدونم این سوال رو من با شما دادم. صحبت رادیو امروز، فضای رادیو امروز و سوال و جواب با ما از دیگر رادیو شما اشتراک داشتید در چند رادیوی دیگر چی فرقیت دارد؟ من بیشتر به رادیو امروز میام زیرا که چندین بار تکلیفات بسیار بود و یکی از آنمان شخصیت‌های اگر که به نهایت شخصی بزرگم گویم، شخصی خاکسار، بسیار یک شخصی عالی هم گویم اگر خطا نمیکنیم که این یکی از راهبری رادیو امروز است. دوست عزیز من خدایار ولی که بهترین انسان است و من هر لحظه که قدم به همین رادیو امروز می‌نهم فکر نمی‌کنم که جای بیگانه است. البته که جای صحنه، جای همین هنر، این همه یک جای مقدس است و هنرمند باید که با جایی که مثال به صحنه قدم نهاد باید که با یک دل شده باشد، با یک قدم نیک باشد، با یک دل صاف باشد. و خودم رو هرگز بیگانه حس نکردم زیرا که یک صحبت آزاد هستند. من مثلا شما رو نیز اینجا با سعدی جان است بسیار از این کارگردان ها رو همچون یک برادر میدونم و باری هم نیامدم که برای من یک قواق انداخته باشند. همیشه درهایشان برای ما باز است. سلامت باشند. در 45 42 گفته است که اپای سروینوز از شما خواهش میکنیم که 4 مصرع سرودی شش مقام سرایید. شش مقام یک تکون جدی و سوال بی نهایت با فکرم که مشکل بود کی همین سوال رو داد من حیران. مرحبا. شش مقام راستی نخوندم باریم لیکن اگر که کوشش کنم لیکن از آنمون هنرمندان استادان پیش هستم عذر میخواهم. بله مرحبا. یک کلمه بسیار نمیخوانم. بیا کی زلفی کجت چشم سرمسار اینجاست. بهتره. سلامت باشید. خوب بود. نه این اکنون هر یک ژانر به خود سراینده مخصوص داره. مثلا در ژانر استراد شما بود، در ژانر شش مقام دیگر. حالا اگر من مثلا کی رو اینجا اگر مثلا صباحت نجم‌الدین رو گویم که یک سرود استراد خون به فکرم که یک کلمه رو بهترین میخوانند. نگفته نماند که صباحت نجم‌الدین بهترین هنرمند است و بهترین زمزمه میکنند در سرود استرادا. بله حتما ما یک خیلی هم یک بانوی خاکسار است. من یک چند مرتبه صحبت کردم با ایشون. یک بانوی خاکسار است و من حتما به همین نشنوندگان وعده میدهم که صباحت نجم‌الدین رو به برنامه یک روز دعوت میکنیم. 32 گفته است که اپای سرنوز از کس به شما شوهرتون زید نیست؟ هنگامی که شوهرم با من مثلا ازدواج کرده بودن میدونستند که من در کدام حالت هستم و چگونه مثلا کی هستم میدونستمش. هنرمند بودنم را میدونست و قبول ساخت. بعضی وقتایی میشد که لکه جنگ و جدال ها در کجا نیست، در کدام عائله نیست. رشک‌های زیاد لیکن مهم باوری است. خیلی بعضی وقت میشد که ترک صحنه کن نمیخواهم، یعنی که بعضی وقت میشود که مثلا خوب است رفتارهایش زیده نیست، خیلی با آیندهش معلوم میشود. بله و این خیلی واقعا میشد. چرا با سلام کردید؟ مثلا میشد که اگر هنرمندم باشی زنی با مثلا وارد معرکه شدی با مردا بوده سلام نکن. بله. یا اینکه بعد از ساعت 8 بگو چی به زنگ میزنن باش زنگ میزنن. بله. خیلی بسیار میشد. در بسیار حالت ها من با سکوت میروم. چیزی نمیگویم. اگر که من او از اون طرف گپ زدم بعد از این طرف جنگ و جدال ها زیاد میشوند. زیاد میشوند. سکوت خوبتر است. بله. و یک صحنه خیلی هم خوب است. میگوید که
چرا شما در خونه‌تون زود جنگ میشوید، قهر میکنید؟ مادرش دیده باشید اگر علویدین بعد یک دسته پودینه رو میگن وقتی که شوهر از دهنی در اومد تو باید چیکار کنی؟ دم تا بگیری. خیلی هم یک صحنه خوب است. و 8084 گفته است که سلام اکا نوروزمند بختیار جان عزیز. خب اینجا شما پیشنهاد رو ببینید. گفته است که رقمش روان کرده، گفته است که رقممو با اپای سرونوس دید، التماس یک بار زنگ زند. حتما سلامش اینجا باز رقمهاش رو با رنگ سبز روان کردن و ما حتما پیشنهاد میکنیم. خب بیاید اکنون زنگ تلفنی قبول کنیم. سلام علیکم. 44 645 32 نفر در خط علاقه بود. عذر میخوایم که زنگ شما رو قبول کردن نتونستیم. 44 645 32 است رقم در استودیو. سلام علیکم. الو. بله. السلام علیکم. سلام علیکم. بالانتر ما سماده میگم سربینودا من مادر حاجی بیبی ای گلی دیگه دخترم ای خونه ترنسولونی شهر ترنسولا ده باتوش. سلامت باشه. این کفکوبی و افتخار شما که ما رو گوش میکنید. سربینودا سماده میگم برای که دویمو در معرکه ما اشتراک میکنه. خیلی سلام در مهمی ایدی غلبه ایدی جنگی بدل رسنی با سر لباسی نظامی اومده بود. چیقه خشرو قطیش با سرود خوندیم. یک جویا عکس برداری کردیم، سرود خوندیم. پروردگار خدا سبک سرخی سفید قطیش خوندیم. خاله جان شناختم شما را. و خونه پیرنسولان معیبان تشریف میاره. وقتی ما رو خوش میکنه خدا آواز خستم نباشه، چه آرزو حواس داره و آرزوهاش برسه، ای فرزنداش آسوده بینه بر رول کار. و شما هم در سربینادم با خیلی میدارین که در اگان با جشن معرکه خیلی ما را فراموش نمیکنه. ایو چی نمیبره با تشریف میاره. مادر عزیز سلامت. من با شما یک سوال دارم. مادر عزیز شما چند نفر این زمان برنامه ما رو گوش کرده استودید؟ چند نفری که در رادیو امروز نیکی نوروزون گاه موج چند طرف خراب میشه با همتایی به طریق ختم میمونه. من حتما گپ میزنم دوستی عزیز ما که موجی انمین 107 FM رو برای انمین مادر عزیز، برای انمین پیرانسالون، انمین خانه پیرانسالون حتما یک شرایط خوبه باید که بله فراهم آورده شد. و شما دویم برنامه ما رو گوش میکنید؟ من خودم باور که نوروز هر مشورت همین سر میشه خیلی برنامه تبریکاتی او روز زنگ میزنم زود روزم بود. بله. به شخصی قدم موندم زنگ خیلی تماس گرفته نشد. این مشورت که سر میشه برنامه منبر رادیو بازار به همین شما روز هم تا ساعتی 12 شب گوش میکنم. یا رادیو چه دارم خیلی تلویزیون ندارم. سلامت باشید. گوش میکنم همشه در حق دعا میکنم. خیلی چیکار میکنیم اینجا همون رادیو گوش میکنیم تلویزیون هم شرایطمو. سلامت باشید مادر عزیز. شاید که بسیار کسا نشنونده، بسیار کسا خانه مادر نشنونده که ما میشنویم که مادر عزیز این لحظه از خانه پیرانسالونی باتوش شهری طرفش ترسونزاده باتوش زنگ میزنن به ما. بله ما چندین بارها با این مادر وا خوردیم. خدا شما رو پروردگار هیچگاه خار نکند. 100 سال عمر دیگر بینید. میدونم خاله جان شما یادم ده هست که همراه من سرود میخوانده در آن اونجا ما میدونم. شما گوید که ما فقط از طرف ما چی خدمت است که ما برای شما بکنیم؟ بله. هزار رحمت. اینم خدمت. چی کم بودی داره؟ هیچی یادی همه تنج ساز گرم نرم همه خباکی. ما خدا دعا میکنیم که یگان فرزند مادر و پدر نبرن در انمون خانه پیرانسالون نگذارن. و مادر عزیز اکنون بیاید من با شما یک سوال دیگه هم روزی هستید. قبلا از شما عذر میخوایم. هزار بخشش و از اپای سرونوز هم عذر میخوایم برای اینکه این نیز مادر است. و شما چند فرزند دارید؟ ما بچم دارم یک دختر این دختر معرفتی می یک بچه گدم وایم گروه بخونه و بیدار هم خیلی می یک دختری در وحدت سه دختر یک پسر. این سبب چی بود که شما با خونه پیرانسالون رفتید؟ سببی بخونه همین خوجاینم همه اولاده زندگی چند سال کردیم. بله. همین دل موند همین گرفتم من دختره رو برو اومدم دیگه چیکار کنم. سلامت باشه. خدا نگهبانتون باشد.
در این لحظه که دلگیرم که جای مادر پیرم بیا بین ما تدبیرم در این گرداب تقدیرم. در گرداب تقدیرم سلامت میتونم باشید. که وقت همین است، سرش دست من زمین است، گله از کسی ندارم، سرنوشت من همین است. احسن مادر عزیز. سلامت باشید مادر جان. که وقتی سرخ سفید از باغ بالا چینم، با چشمک انتظار در روی راه چینم، از تو خط خبر نیست، محرم جان تنت در دل دارم چی؟ در دل جای دیگر نیست، مهری تو نگه در دل جای دیگر نیست. سلامت. بهترین رحمت کردم سلامت ببینید باشید. که یک مادری هست که سلامت باشید. سین سالشان به جای رسیده است، اما سرودای من را زمزمه میکنه. چقدر باور کنید همین خیلی یک هیجان دا اومدم از گفتگوهای این مادر بزرگ. به خدا من سری تعظیم پیش ما فرود میارم. من خود مادر دارم و خداوند میگم که یگام فرزند، مثلا یگام مادر داغ فرزند را نبینه و یگام فرزند مادر را به قدر نکنه و برده خورزار نکنه. من خودم آدم دیان خبر میگیرن پنج ما و شما میل خواهش یگام کنسر داشته باشید، یگام چی باشید، فقط گوید که از انمی خانه پیران سالان برای ما فقط یک زنگ تلفنی ما حاضر هستیم. و مادر عزیز یعنی 136 قریب 200 نفر باشنده. احسن. 136 نفر به سلامی ما را برسانه. هم سری تعظیم پیش همه شما فرود میاریم. در دوی ما در خور پیالو پروردگارو خاک تقدیم امید دینم. تشکر. هیچ بوکی نیست، سلامت باشید. و مادر عزیز ما نیز وعده میدهیم که یک روز با زیارت شما میریم. شما ما را شاید نشناسید، بعد که من رفتم گفتم که من نوروز فیض علی میبینید، از دیدگیتون پشیمون میشوید. باور کنید. نه هیچ وقت پشیمون. ما چند بار نیت کردم دوشنبه رفتم همین نو خونه دخترم برفتم پیش سای بو بچه ما خبرگیری اومدم با خبر گفتن رادیو امروز گفتم نیت داشتم که میرم ببینمتون. خیلی نصیب باشه با یگان وقت. تشکر. سلامت باشید. برای کار تو اینامی همه سلام. بود خسته نباشه. رحمت. مادر عزیز رحمت. سلامت باشید. بیاید اکنون سروینوز نیست کمی به فکرم به احساسات داشتن و بیاید همین یک ترانه مادر میشنویم از سروینوز یوسفی و بعدن صحبت روی دوم میدیم. سروده که مادر. بله. سرود مادر میشنویم برای مادر عزیز. البته. بعد از شنیدن سرود دوباره برمیگردیم به استودیو و این سرود برای تمام مادران تاجیکستان، مخصوصا برای نفرانی که واقعا به قدر مادر نمیرسند، بعد از شنیدن این سرود شاید از کاری کرده خود پشیمون باشند و مادران را از شنیدن خانه پیران سالان بازگیرند و در زیر قنات خویش در آغوش گرم خود بازم نگاه دارند.